ساعت 14:32 بعد از ظهر هست و در شرایطی که نیمکت نشینان تیم استقلال به سمت آقای پروین میرن تا به حال اونجا خوشوبشی انجام بدن. مهدی هاشمی نسب که میتونه سوژه اصلی این مسابقه باشه رو ملاحظه میکنید. ما ها انتظار کشیده تا در این دیدار به میدان بره و تماشاگران هم به حال حالا باید ببینیم که چه اتفاقی رخ خواهد داد. هاشمی نسب به سمت نیمکت ذخیره های تیم پیروزی میره تا به حال اصول جوان مردانه رو رعایت کرده باشه. مهدی هاشمی نسب سالها برای تیم پیروزی بازی کرد، 4 گل به تیم استقلال زد و حالا در ترکیب تیم استقلال قرار میگیره. روبوسی میکنه با علی پروین که صحبت‌های معدوم اختلاف این دو به گوش میرسید. به احسان دانستاده هم که سالها در تیم پیروزی بازی کرده بود به کنار آقای پروین میره و همچنین ولی‌الله صالح‌نیا که به حال در تیم ملی رو بوده. در این دیدار چه اتفاقاتی رخ خواهد داد با تک تک نیمکت نشینان. روبوسی میکنه مهدی هاشمی نسب. این مسئله خیلی کمک میکنه تا التهاب حاکم بر ورزشگاه و به خصوص مسئله‌ای که در این زمینه هست کمتر بشه. به روز اولی هم به همراه عابدزاده، علی کریمی به سمت نیمکت ذخیره‌های تیم استقلال میرن تا از منصور پوریدری که به حال زمانی در تیم ملی مربی اونها بوده تشکر کنند. احمدرضا عابدزاده کاپیتان با تجربه و خوشروحیه تیم پیروزی در درون دروازه قرار گرفته و این هم پرویز برومند که جانشین عابدزاده شده در تیم ملی فوتبال کشورمون در غیاب هادی طباطبایی که مصدوم هست و برومند خوب استفاده کرد از این موقعیت و جایگاه خودش رو تثبیت کرده در تیم استقلال و تیم ملی فوتبال کشورمون. نمایی بسیار زیبا از ورزشگاه 100,000 نفری آزادی که واقعا 100,000 نفرش کامل پر هست. 100 قبل از مسابقه یا شاید حتی قبل از اون تمام درهای مربوط به ورزشگاه آزادی هم بسته شده تا به حال کسی دیگه وارد نشه. بازی رو هم بازیکن استقلال آغاز خواهند کرد. هاشمی نسب و فرزاد مجیدی آغازگر بازی خواهد بود. و جالب این که هاشمی نسب میره در خط حمله قرار میگیره. ترکیب جالبی است که از سوی مربیای تیم استقلال در نظر گرفته شده. حرکت بازیکن استقلال در همین ابتدای کار سانتری دروازه و توپی که در اختیار عابدزاده قرار میگیره. رهبری فرد رأفت همدانی در مقابلش هست. همدانی خاطری خوشی از رأفت نداره. خود پایان رأفت اونجا حلالی هم حضور داره و خطا اعلام شده به نفع تیم پیروزی. خب خطا اعلام نشده. رضا شاهرودی حرکت کرده، واگذار میکنه به استیلی. مجددا شاهرودی برای میفته توپ روی دروازه. پایان رفعت ضربه سر رو میزنه کریمی و این ضربه که برومند توپ میگیره. انصاریا با مکس زیاد حالا توپ میندازه. علی کریمی باز هم از همدانی عبور میکنه. یه دریبل قشنگ از علی کریمی و توپی که زرینچه دور میکنه. همدانی در کارهای دفاعی در مقابل علی کریمی 2-3 بار کم آورده. فکری خودش با توپ حرکت کرده، ضربه‌اش رو از دور میزنه که عابدزاده توپ در اختیار میگیره. رفعت ارتباط رو قطع میکنه. یه حرکت خطرناک از محمود فکری. احساس ناراحتی میکنه حمید استیلی، اما بعید به نظر میاد که کیم یونگ جو بخواد کارتی رو نشون بده. خطرناک کار کرد محمود فکری، خودش هم متوجه این کارش شد و ملازمه که از ناحیه ابرو و پیشونی به نظر میرسه دچار مشکل شده حمید استیلی. ستاره حمیدانی سانتر کاتدار او. هاشمی نسب و ضربه‌ای که عابدزاده میگیره. چیزی نمونده بود که هاشمی نسب دروازه تیم سابق خودش رو باز کنه. از سال 74 تا کنون تمام داورانی که برای بازی دو تیم پیروزی و استقلال انتخاب شدن داوران خارجی بودند. اشتباه از بهروز رهبری فرما محمد نوازی است که توپو میگیره. خود نوازی سانتر روی دروازه، موقعیت برای بازیکن استقلال. توپ از عابدزاده هم عبور کرد و هاشمی نسب و دروازه خالی
یک بار دیگه نگاه میکنیم عجب فرصتی رو از دست داد مهدی هاشمی نصر. دی محمدی می‌نوزه در اون که سامره حرکت کرده روی توپ اثر میذاره کاویانپور. حلالی یک به خطرناک موقع بازیکن استقلال، یک ضربه دیدنی از فرزاد مجیدی و عابدزاده با کنار قشنگ تو راهی کورنر. سامره، محمد نوازی میفرسته تو روی دروازه برای هاشمی نصر و کورنری که برای تیم پیروزی شکل یک کارت زرد مهدی هاشمی نصر میگیره و این مسئله بیش از همه تماشاگران تیم پیروزی رو خوشحال میکنه. دی محمدی ضربه او و عابدزاده که به شکلی عجیب تو راهی کورنر میکنه. روی این گونه توپا عابدزاده بعضی موقع در جایگیری کمی دچار شک و تردید میشه. یک بار دیگه تماشا کنید این صحنه است که باعث علی سامره اخطار بگیره. عابدزاده میفرسته و اینجا هم سوت پایان این دیدار به سر میاد با نتیجه 0-0 مساوی. در ترکیب تیم استقلال از اون بازیکنایی که بازیش بگیره خوب کار میکنه. حالا پرتاب میکنه بهروز رهبری فرد، فکری، استیلی میره برای پایان رفعت. کریمی در فضای خالی حرکت کرده میره برای علی کریمی موقعیت برای بازیکن تیم پیروزی در محوطه جریمه و پنالتی. اعلام پنالتی برای تیم پیروزی روی حرکت خوب پایان رفعت و خطایی که اعلام میشه. این صحنه است که نگاه کنید علی کریمی اینجا ستاره همدانی تعادل علی کریمی به هم خورد و داور نقطه پنالتی نشون میده. بهروز رهبری فرد بازیکن 4 گله تیم پیروزی پشت توپ قرار گرفته. از این زاویه شما تماشا کنید تا البته لحظات دیگر بهروز رهبری فرد. خب بهروز رهبری فرد و توی دروازه. پیروزی 1 استقلال 0. خوشحالی ناصر ابراهیمی در نوع خودش جالب توجه بود. روی چمن معلق زنان خوشحالی میکرد. نوازی اونم میفته تو روی دروازه موقعیت برای بازیکن استقلال و این ضربه که به بیرون میزنه فرزاد مجیدی. عجب توپی رو گل نمیکنه این فرزاد مجیدی. نوازی پشت توپ قرار گرفته. یک ضربه خطر و توی دروازه گل برای تیم استقلال توسط محمد نوازی. استقلال 1 پیروزی 1. واسم اشتباه عابدزاده در جاگیری روی این گونه توپ‌ها کمک کرد به محمد نوازی تا از یک زاویه نه تنها مناسب توپو در دامنه دروازه حریف قرار بده. هاشمی نصر از بقیه بیشتر خوشحال هست. فرزاد مجیدی و ضربه پایان رفعت بین دو نفر عبور میکنه. خود پایان 4-5 نفر اونجا روی زمین افتادند و درگیری که اونجا پیش اومده. خب نباید از این هنگونه حرکات ما شاهد باشیم. خب دیگه درگیری داره جدی‌تر میشه و جالب این که بهروز رهبری‌فر و هاشمی نصر دارن با هم دعوا میکنن. داوران کره‌ای مات و مبهوت در وسط زمین ایستادند و شاید تا حالا چنین بازی عجیبی رو قضاوت نکردن این داوران کره‌ای. خب این دقیقه پایانی برای داور به طور حد دقیقه سختی خواهد بود. ببینیم که چه تصمیم اونجا اتخاذ شده. مسعود پویدری قشنگ وسط زمین داره قدم میزنه. ناصر ابراهیم هم چنین کاری داره انجام میده. محمود خوردبین هم همچنین. علی پروین مثل همیشه آرام و ساکت روی نیمکت ذخیره ها نشسته. یدالله اکبری میبره به سمت چپ جایی که نیکبخت واحدی میفرسته توپ بلند روی دروازه. هاشمی نصر و توی دروازه گل برای تیم استقلال توسط هاشمی نصر.
استقلال 2 پیروزی 1. مهدی هاشمی نسب دو سه موقعیت خوب در نیمه اول از دست داد تا بالاخره در حساس ترین دقایق دروازه حریف رو باز کنه. نگاه کنید این ضربه مهدی هاشمی نسب هست که بدین شکل بالاتر از افشین پیروانی ضربهش رو میزنه. اسماعیل حلالی میفرسته، از همه توپ عبور میکنه. پرتاب بازیکن پیروزی، پیروانی، موقعیت و توی دروازه گل دوم برای تیم پیروزی رقم میخوره. علی کریمی حساب کار 2-2 مساوی میکنه. یکا شما بودید و حرکات ناصر ابراهیمی رو هم میدیدید. پیروزی 2 استقلال 2. یک بازی واقعا جالب رو شاهد بودیم. گل‌های فراوان و علی کریمی که یک گل ساخت، یک گل زد و ناصر ابراهیمی اینگونه از خود بی خود بشه. سیروس‌الدین محمدی، احمد مومنزاده، یک پاس دهم آفساید. آفساید نیکبخت واحدی اعلام شده. واقعا اغراق نیست اگر بگیم یکی از زیباترین بازی‌هایی بوده که در این چند سال اخیر دو تیم پیروزی و استقلال انجام دادن. چهره علی کریمی رو ملاحظه می‌کنید 2 دقیقه از زمان طرف شده بازی هم سپری شده. پیروزی 2 استقلال 2. عابدزاده می‌فرسته تو گروه زمین حریف. پایان رأفت. حلالی به دنبال توپ هست. ستاره همدانی یه برخورد اونجا بین استیلی و همدانی پیش میاد. بازی دنبال شده. اسماعیل حلالی در میانه میدان. بهروز رهبری فرد بلند می‌فرسته تو زمین حریف. پایان رهبر و پرویز برومند که توپو میگیره. خود برومند شاهرودی توپو دور میکنه. یه برخورد در محوطه جریمه حریف پیش اومده. محمد نوازی، علی کریمی خب کمک داور فرا میخونه. داور را ببینیم اونجا چه اتفاقی رخ داده بود. ناصر ابراهیمی وسط زمین هست. حالا این صحنه نگاه کنید. عجب حرکت زشتی رو انجام داد پرویز برومند. ببینیم که داور چه صحبتی رو کرده. یک مشت محکم به صورت پایان رأفت کوبی البته عملی هم بوده که اکشن عملی رو در پی داشته. و این بازی هم کارت قرمز داره. پرویز برومند از بازی بیرون میره، از زمین اخراج میشه تا مسعود قاسمی بیاد در ترکیب این تیم قرار بگیره و یک بازیکن رو بعد از بازی بیرون ببرن. دعوا همچنان ادامه داره. پرویز برومند باید از بازی بیرون بره. عجب بازی عجیبی رو شاهد هستیم. بهروز رهبری فرد شدیدا میخواد با فرزاد مجیدی دعوا کنه. عابدزاده هم حالا پرویز برومند اصلا برگشته اونجا و یکی باید بیاد پرویز برومند رو بگیره از زمین بیاره بیرون. نوازی انصاریان رو در کنار خودش داره. لحظات پایانی بازی است. این بازی
لحظه دیگر به پایان خواهد رسید. اصلا ارزششون نداره اینقدر با هم دعوا کنن این بازیکن‌ها. برومند حالا بیرون هم که اومده ولکن نیست. مسعود قاسمی در درون دروازه قرار میگیره. من مطمئنم بیش از همه این داوران کره‌ای مات و مبهوت موندن که این دیگه چه بازیه. بعد از اینکه کارت قرمز داور به پرویز برومند نشون داد، اونجا چی بهش گفتن که اینجوری عصبانی شد مشخص نیست. سامره رو از بازی بیرون میکشه آقای پوریدری. استقلال 10 نفره هست، اما بازی تا ثانیه های دیگر، حالا خیلی بخوایم بگیم 1-2 دقیقه دیگر به پایان خواهد رسید. پایان رفعت با دستمالی که بر روی صورت خودش گذاشته بازی رو دنبال میکنه. مسعود قاسمی از کنار دروازه باید بازی رو آغاز کنه. استقلال 10 نفره است و